خب بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا تاب میخوانیم امروز. توسط این تاب میتوانیم که از کاور پیج زکا بگیه فرمانه که ایزا بلتا بخری از کاور پیج ایلا تا سبور کامنت ها را در داکومنت بیاوریم. کامنت ها را در داکومنت بیاوریم. از کاور پیج الا سمبول ها کامنت ها را در کجا بیاوریم؟ در داکومنت بیاوریم. وظیفه‌اش اینجا که شاگرده در آوردن است، یعنی در اینسرت کامند تاب که شما باید دیگر بفهمی که بیمارا هر کامند که دیدی شما باید بفهمی که کامند در داکومنت نتیجهش می انسرت میشه برای که تابش بفهمی. این خود مرکزی تاب مرکزی بود، هر کامند یک دفعه باش اشاره کرده بود. خب اینجا چیزی که میخواستی که بیاری انسرتش کن، چیزی که میخواستی که در داکومنتی ظاهر شوه بیه در انسرت بیار. اول کاور پیج. توسط این کامند می توانیم که تیار پوشها را تیار پوشهای جور شدگی را استفاده نمایم. پوشهای جور شدگی را چی نمایم؟ استفاده نمایم. توسط این کامند می توانیم که تیار چیش پوش کتاب که بگه پوش مجله دغه شان راوړی شو. کور پیج ته راځو. دلته ټمپلیټس جوړ دي چې زه ټمپلیټس اس کې جوړ سپیس جوړ کړدا کی جوړ کړدا مایکروسافټ دا کمپیوټر سره جوړ شوی ټول کې چې دا آنلاین کې چې استفاده کړي ځان لاین شوم څه د پیدا ګوره دا مشته خو آفلاین یو مخکې نه شوم ګوره یو پوش کتاب اوس یه خود فرنٹ سائڈ است داخل کتاب هم یک ورق ډیزاین کو صحیح ډاکومنٹ ټایټل چی می دي چې نوشته میکنه مس ورډ نوٹ یک کتاب بنوشته که دوباره پیدا کنین زیاد معلومات است از امروز خبر شد all tabs and option subtitle یا اصلی عنوان است. یک سب تایتل همیشه باید شما کوشش کنین در کامپیوتر و داکومنت تو باید تشریح شود. یعنی all tabs and options شما بفهمید که کل تاب آپشن آده است تشریح شده یا نشده. کتاب ماست کنه کتاب جور میکنه پیش بینم کدام تاریخی کمپلیت شده بسیار کتاب کمپلیت شد پوش برش جور میکنه اولا صحیح چطور یا تو اول جور دلت که تو اول جور کن پر مختاق ستار به این بزنی شد بس چه سنگ پیدیه نور غم مکاو پوشه چه پسا پیدا ره پر مختار انستیتیوت ایژوکیشن باغ رئیس سوی پر مختار کجا نوشته کردی که خاص است صحیح شد. میشه که در دیزاین باز میخوانیم اینجا بارڈر هم برش بتام بارڈر هم هست کجا میخوانیم غیر
شما یک سوال کرده بودم که چطور بتانیم عکس خود تا بارڈر بیاوریم. او سوال هم تمام و انشاءالله برای شما کار میکنیم. چیز دیگه هم مونده نیست. استرایک ترو مونده. استرایک ترو یگان شما هم شور. نامش هم. اگر رنگ میتی اینجا بیا. اگر کدام عنوان میتی شاگرد اینجا بیا دیگه. چیز فعل نو فعل رنگ نباشه، نو اوتلاین هم نداشته باشه. کنترل پلس پی رنگ پرینت نمیشه و باز میخوانیم. بیا دیگه مجبور استاد مطبعه بریانی مطبعه مطبعه تیمون خپل پرینتر باندې په شخص کاغذ پرینت کړه او کتاب خود مطبعه ته کتاب خود دفتر کې ولې چې هغه ماشینونه غټ دي هغه ارزان راځي ډېر راځي کوم نه کې پرینټر دا ډیزاین نه غواړم دې ډیزاین نه میخوام اینجا مې چل کده برو کمپیوتر مکمل چل است صحیح ده چل کوی کنه تا دی نوی تا دی خب میشه که تو یک دیزاین جور کرده باشی اینجا بی ثبت کنی چی کنی؟ انسرت سیو بنامی مای ستیل میشه که رو ریموف کنی میشه که هر ستایل تو باشه پس بیاوری اینجا بیا منامی چی؟ مای ستایل هست نیست این رو تاسو برای اسایمنت میدم چطور بتانیم کی پس از بین بکنیم کدام از اینجا ختم کنم تا سبابر دا اسایمنت است سبابت ما کار میکنیم ریموو خو پس از داکومنت ختم میکنم اینجا خواست صحیح بعد از این بلینک پیج این کار پیج خو فهمیدین بلینک پیج توسط این کمانड می توانیم که درجه کرسر یک ورق خالی بیاوریم در کجا؟ درجه کرسر ودل دماته ورق ضرور ده دې معلومات باندې زیر اسی معلومات برای ما یک ورق مهم است که همینجا بهت پرتا ای پایین که معلومات است کجا می ای دهی ورق می دیگه پیج میرم ما چیکار دارم مال جا که میرم خوب اینجا برای ما یک ورق بگم اضافه کو اینجا کارسر استاد کو انسرت بیا بلینک پیج دیدی؟ من از این دو ورق در ورق سفید درجه کرسر میتوانیم که یک ورق خالی را ایجاد کنیم یک ورق خالی را بیاوریم کپری که مشکل نیستا پیگرمانی دیگه کمانड میخوانیم پیج بریک توسط این کمانड میتوانیم که درجه کرسر صفحه را بشکنیم
دو پلاس انتر هم حرکت شد. درجه کرسر صفحه را بشکنانیم. اینجا کرسر است یا نیست؟ همونجا کرسر باندیم. کجا؟ اینجا. اینجا می پیج بک. صفحه اینجا شکستان. اینجا ما نمیتونیم چیزا تایپ کنیم. اگر فکرت بی بود که اینجا کدام چیز صفحه را اینسر پیج بریک می کردیم کجا؟ در اینجا در صحیح بریک شده میتونیم که نوشته کنیم. دوام فرقش درجه که کرسر باشه پایین بالا پاراگرافی پایین نمیاره خب مگر اینجا بالا پاراگراف می آورد. دوام فرقش مشکل است. کور پیج بلینک پیج پیج بریک این موضوع سبب بخیر شد. صحیح؟ از کرسر باشه صفحه را بونجا نشد.